در ژوئن 2017 پدرو رویز و مونالیزا پرز برای اینکه بازدید یوتیوبشان بیشتر شود از ویدیوهای خانوادگی رفتن سراغ شوخی و چالش. بازدید بالا رفت و پدرو فکر کرد اگر شوخی جواب داده پس یک حرکت خطرناک حتما وایرال میشه. ایدهش ساده بود، ببیند یک کتاب 1.5 اینچی میتواند جلوی گوله رو بگیرد یا نه. خودش کتاب رو روی سینه‌اش نگه می‌داشت و مونالیزا از فاصله 1 قدمی شلیک میکرد. دوربین‌ها رو آماده کردند و بیش از 30 نفر رو دعوت کردند، اما اشتباهیشان انتخاب اسلحه بود. یک دزرت ایگل، یکی از قوی‌ترین هفت‌تیرهای دنیا. مونالیزا شلیک کرد، گلوله بدون مکس از کتاب رد شد و پدرو همانجا جانش رو از دست داد. او به پلیس گفت حادثه بوده، اما فیلم نشان میداد این کار از قبل برنامه‌ریزی شده بوده. مونالیزا به قتل غیرعمد اعتراف کرد و 180 روز زندان گرفت. ویدیو بعد از حادثه در سراسر دنیا وایرال شد. کی اینو میخواد؟ سال 2004 بود. تو ولز یه جوون بعد از یه شب سنگین نوشیدن دوستاشو به آپارتمانش دعوت کرد. مهمونی ادامه پیدا کرد و یه ایده احمقانه به سرش زد. شلوارشو کشید پایین و از پنجره به بیرون آویزون شد و داد زد کی اینو میخواد؟ دوستاش سری گرفتنش قبل از اینکه بیفته از ساختمون 3 طبقه. فرداش اعتراف کرد که کار خیلی احمقانه‌ای کرده و قول داد دیگه هیچ وقت همچین کاری نکنه. همون شب دوباره مست شد و دوباره شلواریشو پایین کشید و همون جمله رو داد زد. این بار دوستاش بهش نرسیدن. از ساختمون 3 طبقه افتاد و همونجا جان باخت. کلاه میهن پرست. 4 جولای 2024 بود. سامرویل، کارولینای جنوبی. آلن ری مکگرو 41 ساله و تکنیسین تهویه تصمیم گرفت جشن روز ملی رو متفاوت برگزار کنه. لباس قرمز، سفید و آبی و کلاه بلندشو پوشید و مهمونی محله رو اداره می کرد. نوشیدن از ساعت 6 عصر شروع شده بود و شب آتشبازی داشتند. ساعت حدود 10:20 شب آلن یه آتشبازی بزرگ گذاشت روی کلاهش. همسرش پیج فکر کرد شوخی میکنه، حتما نمیخواست چیزی روی سرش روشن کنه، اما روشن کرده بود. آتشبازی منفجر شد و باعث آسیب شدید به سرش شد. آلن همون لحظه مرد. خودش تبدیل شد به نمایش آتشبازی زنده. پرش باندی خود ساخته. 12 جولای 1997 اریک بارا تصمیم گرفت روز تعطیلش رو با باندی جامپینگ پرهیجان کنه. اریک 22 ساله و کارگر فست فود هیچ جای امنی برای باندی پیدا نکرد، پس تصمیم گرفت خودش دست به کار بشه. یه پل راه آهن تو پارک لیک آکاتینیک ویرجینیا انتخاب کرد. ارتفاعش 70 فوت بود. عالی برای یه پرش خانگی. با چند تا تناب باندی و کمی چسب نواری تناب‌ها رو محکم کرد. خیلی فکرش رو کرده بود که امن باشه. یه سر تناب رو به پاهاش بست و سر دیگر رو به پل. بعد پرید. اما یه مشکل بزرگ بود. اریک هیچ وقت فکر نکرده بود که تناب‌ها موقع سقوط کش میآیند. تناب‌هایی که وصل کرده بود از ارتفاع پل کوتاه‌تر بودند و وقتی کش اومدن طولشون از فاصله تا زمین بیشتر شد. نتیجه اریک با تمام قدرت به زمین 70 فوت پایین‌تر خورد و بلافاصله جان باخت. صبح روز بعد یه مرد محلی جسدشو پیدا کرد. هنوز تناب به پاش وصل بود. مادر بزرگش به خبرنگارا گفته بود که همیشه تو مدرسه خیلی باهوش بود. ماهی که مقاومت کرد. سال 1998 یه مرد اهل اوهایو با دوستش وقت می‌گذروند که یه چالش احمقانه براش پیش اومد. دوستش داشت تانک ماهی‌ها رو تمیز می‌کرد و گفت یه ماهی حدود 5 اینچ همه ماهیای دیگر رو می‌خوره. مرد تصمیم گرفت انتقام بگیره. می‌خواست ماهی رو یک جا قورتش بده. ماهی رو برداشت و بالای دهنش گرفت، بعد یه لقمه قورتش داد. اما ماهی مقاومت کرد. تو گلوی مرد گیر کرد و اونقدر لیز بود که نتونست بیرون بیاد. وقتی اورژانس رسید، مرد مرده بود، اما ماهی هنوز زنده بود و دمش از دهانش بیرون زده بود. در نهایت هم مرد و هم ماهی جانشون از دست دادن. 18 ژانویه 1977 لوچیانو راکونه بازیکن فوتبال ایتالیایی 28 ساله و معروف به فرشته بلوند یه ایده احمقانه داشت. اون و تیمیش پرو گادینه تصمیم گرفتن یه سرقت نمایشی توی فروشگاه جواهرات دوستشون برونو تابوچینی در روم را بندازن. هدفشون ترسوندن برونو و بعد خندیدن بهش بود. صورتشون رو پوشوندن و با اسلحه وارد فروشگاه شدن. داد زدن دستا بالا، این یه سرقته. اما یه مشکل بزرگ بود. فروشگاه چند هفته قبل واقعا سرقت شده بود و برونو یه شاتگان گرفته بود تا محافظت کنه. وقتی برونو دزدا رو دید، شاتگانشو کشید. پرو سری دستشو بالا برد، اما راکونه با شوخی ادامه داد و اسلحه‌شو پایین نیاورد. برونو ترسید و از نزدیک به قلب راکونه شلیک کرد. آخرین حرفای راکونه این بود: این شوخیه، فقط شوخیه. اما دیگه دیر شده
شده بود. 30 دقیقه بعد راکنه مرد. 28 ساله و پشت سرش زن و 2 فرزند گذاشت. برونو تابوچینی اسیر شد و 18 روز در بازداشت موند، اما بدون اتهام آزاد شد. مرگ راکنه نتیجه دفاع شخصی و یه حادثه وحشتناک اعلام شد. سال 1906 یه شکارچی جوان توی پنسیلوانیا داشت شکار میکرد که یه خرس بزرگ سیاه روی زمین دید. خرسه مثل اینکه مرده بود و شکارچی فکر کرد روز خوششانسی چه. یه خرس مجانی بدون اینکه شلیک کنه. سری چاقو در آورد و شروع کرد به تکه تکه کردن حیوان. اما یه مشکلی بود. شکارچی چک نکرده بود خرس واقعا مرده یا نه. همینجوری شروع کرد به بریدن. خرس مرده نبود، فقط خواب بود. وقتی شکارچی شروع کرد خرس عصبانی شد و حمله کرد. شکارچی همونجا تکه تکه شد و مرد. دوئل موتور. سال 2004 2 دانشجوی تایوانی یه شب همدیگر رو دیدن و کمی نوشیدن. وقتی حرف زدن فهمیدن هر دو به یه دختر تو دانشگاه علاقه دارن. این موضوع اونا رو عصبی کرد و تصمیم گرفتن یه رقابت ترتیب بدن تا ببینن کی حق داره ازش خواستگاری کنه. چطور حلش کردن؟ شیر یا خط؟ سنگ کاغذ قیچی؟ نه. اونا تصمیم گرفتن مثل شوالیه ها مبارزه کنن، ولی به جای اسب از موتوراشون استفاده کنن. قوانین ساده بود. مستقیم با هم برن و هر کی اول بترسه ببازه. بدون هیچ کلاه یا تجهیزات ایمنی با سرعت حدود 50 مایل در ساعت مستقیم به هم کوبیدن. هیچ کدوم نمیخواست اولین کسی باشه که ترسید. نتیجه برخورد مستقیم و هر دو کشته شدن. بعدها وقتی از دختر پرسیدن گفت اصلا علاقه‌ای به هیچ کدوم نداشته. دزد آب. 19 آپریل 2023 دوشنبه عید پاک تو ایتالیا. یه مرد 46 سال تشنه بود. همه مغازه‌ها به خاطر تعطیلات بسته بودن. پس تصمیم گرفت یه فروشگاه رو بشکونه و یه بطری آب برداره. یه برج بلند از جعبه‌های آب تو مغازه بود که کارگرها چیده بودن. به جای اینکه یه بطری از روی قفسه برداره، فکر کرد یه بطری از وسط برج برداره. هر کسی که جنگا بازی کرده باشه میدونه این کار خیلی بدیه. وقتی بطری وسط برجو برداشت، کل برج روی سرش فرو ریخت. مرد زیر همه اون آب له شد و همونجا مرد. کارگرها روز بعد که اومدن سر کار با اون خرابی روبرو شدن. وقتی اولین جعبه رو بلند کردن، یه دست بیرون زده بود. دوربین‌های امنیتی نشون دادن مرد فقط برای یه نوشیدنی وارد فروشگاه شده بود و با همون چیزی که می‌خواست به دست بیاره کشته شد. پنجره نشکن. گری هی یه وکیل توی تورنتو بود که دفترش طبقه 24 بود و یه عادت عجیب داشت. وقتی دانشجوهای حقوق به شرکتش می اومدن دوست داشت نشون بده پنجره‌ها چقدر مقاومن. پس میدوید تو دفتر رو با تمام وزنش به شیشه میکوبید. سالها این کارو کرده بود و شیشه هیچ وقت نمیشکست. 9 جولی 1993 دوباره داشت دانشجوها راهنمایی میکرد و گفت این پنجره‌ها نشکن هستن. اولش عقب نشینی کرد و خودش رو به شیشه زد، درست شد مثل همیشه و برگشت عقب. خوشحال شد و تصمیم گرفت دوباره امتحان کنه. این دفعه شیشه نشکست اما کل پنجره از خوابش در اومد. گری با پنجره 24 طبقه سقوط کرد و مستقیم به خیابون رسید. دانشجوها و همکارا با وحشت نگاه کردن. شیشه و قاب که سالها ضعیف شده بودن باعث شد که گری همونجا بمیره. نگه داشتن وی برای یه وی. سال 2007 جنیفر استرنج، مادر 3 بچه تو ساکرامنتو، شنید یه مسابقه رادیویی هست به اسم وی تو نگه دار تا وی برنده شی. جایزه یه نینتندو وی برای بچه‌هاش. مسابقه این بود که آب بخوری و بدون رفتن به دستشویی نگرش داری. جنیفر با حدود 20 نفر دیگه اومد. همه بطری آب می‌خوردن و هر کی نتونست حذف می‌شد. جنیفر ادامه داد. بعد چند ساعت شروع به استفراغ کرد. اما ول نکرد. بالاخره برنده شد و وی رو گرفت، ولی وقتی رفت خونه حالش خیلی خراب بود. فرداش سردرد شدید گرفت و چند ساعت بعد مرد. دلیل مسمومیت با آب. آب زیاد مغزش رو باد کرده بود. بچه‌هاش مادرشون رو برای یه بازی از دست دادن. خانواده‌اش بعداً از رادیو شکایت کردن و 16.5 میلیون دلار گرفتن. مرگ وسط بزرگراه. سال 2021 تو برکلی 2 راننده تو بزرگراه 80 تصادف کردن. خوشبختانه کسی زخمی نشد ولی هر دو پیاده شدن تا سر اینکه تقصیر کیه دعوا کنن. وسط جاده وایستادن و داد و فریاد کردن، ماشینا رد می‌شدن و خطر وحشتناک بود. بعد یه مینی کوپر اومد و نتونست ازشون رد بشه. هر دو نفر همون لحظه مردن. راننده مینی کوپر هم حسابی ترسید و شوکه شد. چتر مرگبار. سال 1999 تو بوند آلمان یه هنرمند خیابونی بود که با حرکات خطرناک معروف شده. معمولاً شمشیر می‌خورد و گاهی چیزای عجیب دیگه مثل بادکنک‌های بلند، میله‌های فلزی و حتی چترها رو هم امتحان می‌کرد. یه روز تصمیم گرفت یه کار خیلی عجیب انجام بده و یه چتر تا شده رو قورت بده، اما وقتی داشت چتر رو می‌خورد به اشتباه دکمه باز شدن اتوماتیک دسته رو فشار داد. چتر وسط گلوش باز شد و جمعیت فقط مات و مبهوت نگاه میکرد. هنرمند همون لحظه افتاد و دیگه بلند نشد. به نظر میرسه داستان یه داروین اوارد کامل باشه. ولی یه نکته هست. شمشیرخوارا خودشون بعدن گفتن چنین چیزی غیر ممکنه. چتر تا شده حتی به زور هم وارد گلو نمیشه.
بنابراین این داستان بیشتر یه افسانه شهری معروفه تا واقعیت. از آسمون سگ میاد. سال 1988 بوئنوس آیرس، آرژانتین، یه سگ پودل کوچلو به اسم کوچی روی بالکن داشت بازی میکرد. همه چیز عادی بود تا اینکه ناگهان از نرده‌ها پرت شد. کوچی از ارتفاع 13 طبقه سقوط کرد و درست روی سر یه زن 75 ساله به اسم مارتا اسپینا که داشت پیاده روی میکرد افتاد. مارتا همون لحظه مرد، اما داستان تموم نشد. یه زن دیگه به اسم ادیت سولو اومد و حواسش به صحنه بود بدون اینکه به خیابون نگاه کنه. یه اتوبوس زدش و اون هم کشته شد و باز هم تموم نشد. یه مرد مسن این صحنه ها رو دید و از استرس دچار سکته شد و مرد. خلاصه یه پودل سقوط کننده در عرض 5 دقیقه 3 نفر رو کشت. کوچی احتمالاً بیشترین آمار کشته شده ها رو بین سگ‌ها تو تاریخ داره. پرش از پل 24 مه 2019 ساعت 2 صبح 2 دوست از تگزاس داشتن از لیک چارلز لوئیزیانا رد می شدن. آلخاندرو کازایس پشت فرمان بود و روبرتو مورنو کنار دستش نشسته بود. رسیدن به یه پل متحرک که بالا رفته بود تا قایق‌ها رد بشن. یه دروازه ایمنی هم مسیر رو بسته بود. روبرتو از ماشین پیاده شد، دروازه رو هل داد کنار و دوباره سوار شد. کازانس ماشین رو زیر دروازه برد و مستقیم رفت سمت شیب پل. یه لحظه مکث کردن، بعد کازارس دنده عقب گرفت و با سرعت تمام حرکت کرد. میخواستن شکاف پل رو مثل فیلم‌های اکشن بپرن. ماشین یه لحظه از زمین جدا شد، بعد افتاد تو آب و غرق شد. کازارس داخل ماشین گیر کرد و خفه شد. مورنو بیرون ماشین پیدا شد، اما اونم غرق شد. زنبوردار کیسه‌ای. سال 2002 یک کشاورز برزیلی یک کندوی زنبور تو زمینش پیدا کرد و تصمیم گرفت با آتش از شرشون خلاص بشه. دستکشو پوشید، شلوار بلند و پیراهن آستین بلند، همه چی رو با چسب بست تا زنبورا وارد لباسش نشن. بعد آتش‌زنو برداشت و رفت سمت کندو. چند ساعت بعد هنوز برنگشته بود. زنه نگرانش رفت دنبالش و مرده‌شو زیر کندو پیدا کرد. زنبورا کاری بهش نداشتن. کندو هم سالم بود. مشکل از کیسه بود. کیسه همه چیزو از جمله اکسیژن هم گرفت. با دستکشای چسبونده نمیتونست کیسه رو از سرش برداره. کشاورز توی تلاش برای محافظت از خودش خفه شد. لامپ مذابی مرگبار. سال 2004 فیلیپ 24 ساله تصمیم گرفت از لامپ مذابیش استفاده کنه. لامپو به برق زد و منتظر شد تا شروع کنه به کار کردن. بعد از چند دقیقه هیچی اتفاق نیفتاد. لامپ هنوز سرد بود. یه ایده عالی به ذهنش رسید. لامپو بذاره روی اجاق داغ تا زودتر کار کنه. ولی یه مشکل بزرگ بود که فیلیپ نمیدونست. لامپای مذابی فقط تا دمای 40 درجه تحمل دارن. اجاق خیلی داغ‌تره. لامپ سریع داغ شد و منفجر شد. تکه‌های شیشه همه جا پخش شدن و یکی از تکه‌ها مستقیم رفت تو قلب فیلیپ. جارو و نارنجک. 13 ژانویه 2005 مارکوی 55 ساله تصمیم گرفت دودکش کارداهش رو تمیز کنه. اول یه جاروی ساده برداشت ولی خیلی کوچیک بود. فکر کرد باید یه راه خلاقانه پیدا کنه. ایده مارکو یه زنجیر بندازه تا جارو رو بکشه و یه وزنه سنگین اضافه کنه تا راحت پایین بره. چیزی که پیدا کرد چی؟ یه نارنجک. تصمیم گرفت نارنجک رو با جارو و زنجیر جوش بده و بعد بکشه تو دودکش. وقتی مشعل جوشکاری رو روشن کرد و نزدیک نارنجک برد، بوم! انفجار همه چیز رو خراب کرد و مارکو لحظه ای مرد. جالب اینجاست که دودکش حتی دست نخورده باقی موند. اگه از این نوع ویدیو خوشتون میاد، ممنون میشم لایک و ساب کنید و از ما حمایت کنید.